درود به همه دوستان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم، به کارگاه شمسازی من خوش اومدید. ویدیو آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم شمع کروسان هست. کانال من رو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع امروز که یه شمع شیرینی کروسان هست، این قالبشه، قالب سیلیکونی. رنگ ها هستش که از رنگ مایع استفاده میکنم، رنگ قهوه‌ای، سفید و زرد که باید یه رنگ کرم بیرنگ نباشه، کرم مقدار تمایل داشته باشه به نارنجی خیلی کم رنگ. میتونین از وانیل استفاده بکنین که اسانس هست. این اسانس ها خیلی اسانس های خوبی هستن، به خوبی داخل پارافین حل میشن. از پارافین مایع استفاده میکنم برای تمیز کردن قالبم. نخ فتیله که خودمون پارافینش میزنیم و میذاریم که خشک بشه. البته بهتون بگم دوستان که قالب چون بزرگه، نگاه کنین خوب، یه قالبی هستش که هم قطر داره هم قالب خیلی بزرگی هست. از نخ فتیله 24 تا 26 نخه استفاده کنید. قیچی، نگهدارنده، سوزن و پارافینی که میتونین استفاده کنین هم پارافین گیاهی میشه، مخلوطی از وکس سویا و وکس نارگیل، و هم میتونین از پارافین 3% سنگین استفاده کنین. حالا چرا میگیم 3% سنگین؟ پارافینایی که اسمشون روش هست 3% سنگین یا 1% سبک یا 1% سنگین، این به خاطر میزان چربی هستش که داخل اون پارافین‌های صنعتی و شیمیایی هست. پارافین‌های گیاهی که از گیاه در واقع نارگیل و سویا گرفته میشه، میزان چربیشون مشخصه. ولی پارافین‌های صنعتی و پارافین‌هایی که از مشتقات نفت هستن، اونها بهشون چربی اضافه میکنن. چربی هایی که بهشون اضافه میکنن به خاطر همین بهش میگم 1% و 3%. تا پارافین ذوب بشه یه سری کارا اینو باید انجام بدم. دوستان خوب نگاه کنین، داخل قالب سیلیکونیمونو یه حالت شیار داره. اگه خوب دقت کنین ببینین یک شیار خیلی کوچولو این قسمت ابتداش داره، بعد دوباره میاد اینجا یه دونه عمیق‌تر که این قسمت وسطشه، دوباره کمتر میشه و تا اینجا. این شیارا در واقع باید یه مقدار یه کوچولو پررنگتر از خود نون اصلیش باشه. حالا قبل از اینکه من این پارافین رنگش رو به دست بیارم و بریزم داخلش، ابتدای کار داخل قالب رو همیشه خوب تمیز کنین. یعنی اول قالبتون رو خوب بشورید، خشکش کنید و بعد با پارافین مایع خوب تمیز کنید. قبل از اینکه پارافین داخلش بریزید با سشوار گرم، یعنی با حرارت سشوار داخلش رو گرم کنین تا این فضایی که میخواین داخلش پارافین بریزین با حرارت اون پارافین ذوب شده تقریبا یکی باشه. برای نصب فتیله رو پارافین زدم. از این سوزن‌های گلدوزی که اگه دارین که این قسمت بالاش باید حفرش بزرگتر باشه که این نخ فتیله پارافین زده داخلش بتونه بره. یه مقدار با انگشتتون این قسمت فتیلتون که پارافین داره رو فشار بدین، بذارین صاف بشه، مسطح بشه، بعد داخل این حفرش بذارین. یه مقدار از داخلش در بیاد کافیه. حالا قسمت وسط این قالبتون رو در نظر بگیرین. این از قسمت وسطش رد کنین. چون این مقدار قطرش زیاده میخواین فتیله رو ازش رد کنین، این مقدار که کوچولو سخت میشه. از این ور رد میکنم و از این ورم قبل از اینکه یعنی من پارافین رو بریزم با نگهدارنده اینجاشو نگه میدارم. حالا این قسمت داخلش رو میخوام همین قسمتی که شیاری که گفتم یک مقدار پارافین رو درست کنم، رنگش رو درست کنم. شما ببینید زمانی که پارافینتون داغ هستش اسانس رو بهش بزنین. اسانس داخل پارافین ذوب شده داغ به خوبی حل میشه. نذارین پارافینتون سرد بشه. خوب هم بزنید. مقدار از این پارافین ذوب شده که بهش اسانس زدم و داخل لیوان
کاغذی کوچیک میریزم. برای اینکه اون رنگ دلخور رو به دست بیارم یه مقدار قهوه‌ای میریزم داخل پارافین ذوب شدم. یه کمی هم سفید بهش اضافه میکنم. روشن‌تر شد، خوب نگاه کنید. و خیلی کم هم رنگ زرد بهش اضافه میکنم. رنگ مایش مقدار غلیظه، به خاطر همین با قاشق چوبی برمیدارم. حالا میخوام اینو یه مقدار رو داخل این قالب سیلیکونی یه مقدار کمی بریزم. ببینید خوب نگاه کنید اینو. به این صورت اون شیارایی که به شما گفته بودم اینو قشنگ تکونش میدم، یعنی حالت دورانی، تا کاملا داخل اون شیارا بره. اگه خوب نگاه کنید رو سطحش داره میشینه. ببینید. حالا این مابقی پارافینی که دارم و بهش اسانس اضافه کردم، اینی که درست کردم و قاطی همونو میکنم. همون پارافین ذوب شده میکنم. یک کوچولو بهش قهوه‌ای اضافه میکنم. مقدار قهوه‌ای که میخوام بهش اضافه کنم ببینید خیلی کمه. حالا اینو میریزم داخل این قالب کروسان. فقط زمانی که شما این پارافین داغ شده داغو میریزین یه مقدار اینجوری تکون بدین تا کاملا وارد جزئیاتش بشه. این که مثلا میگین حباب میزنه، حباب زدن به خاطر کیفیت بد قالبتون هست. قالب رو جای خوب بگیرین تا کیفیت داشته باشه و بعد چند بار این کار رو انجام بدین داخل جزئیات میره. بعد با نگهدارنده اینو فیکسش کنین که قسمت وسط بمونه. حالا میتونین نگاه کنین ببینین که چه فاصله ای هست. آیا نیاز داره؟ نه الان میبینم که این مقدار دیگه بریزم کافیه. مقدار پارافینی که میخواین ذوب کنین حدود 200 گرمه. اگه میخواین مثل من از پارافین‌های گیاهی استفاده کنین 100 گرم وکس سویا و 100 گرم هم وکس نارگیل ذوب کنین و داخلش بریزین و اندازش کافیه برای این قالب. منتظر میمونین تا کاملا خشک بشه. دوستان 6 تا 7 ساعت بهش زمان دادم تا این کاملا خشک بشه. نگهدارنده رو برمیدارم و این قالب رو از این کنارش که شما نگاه کنید یه شیار کوچیک داره. با قیچی اول این شیار ایجاد نکردم چون اولین بار بود این قالب رو داشتم استفاده میکردم. حالا میتونم اینو درش بیارم از داخل این. دوستان از داخل قالب در آوردم، اضافه فتیله رو کوتاه کردم. حالا این قسمت هایی که برجسته هستش میتونیم سایه بزنیم. از سایه آرایشی میتونیم استفاده کنیم. یه مقداری نسبت به مابقی یعنی کناره هاش این قسمت برجستگی یه مقدار پررنگ تر باشه. البته قبل از سایه زدن میتونیم با پارافین مایع یه مقدار این قسمت هایی که برجسته هست و پارافین مایع بزنیم و بعد سایه بزنیم بهش. بعد از سایه زدن این قسمت فتیله رو این مقدار اضافه تر گذاشتم. اینو میتونین از قسمت بالای قلمو استفاده کنین و یه فر کوچیکم بدیم بهش. اینم از شمع شیرینی کروسان. دوستان عزیزم آموزش امروز شمع کروسان هم به پایان رسید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید.
تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.